الله الرحمن الرحیم. یک ویدیو قبلا هم از کتابخانه داده بودم درباره ریسرچ کو که برای دکتریت که درو کده رایستم و امروز چون که وقت کم ذره نداشتم برم در کتابخانه و در کتابخانه خود خو ما مطالب کسته لیکایی منم درو مطالب کسته جمعوری منم بس دمزی صورت که ما گفتم کم ذره انسان باید ریستم کنه چون که گردن انسان کمر انسان درد میگیره لذا گفتم از استفاده کنم از فرصتی که ریست منم درو میخوایم درباره امزی دیم که آقای مظهر برادر از ما که جور مونه درو و از 15 مهینه تقریبا زحمت کشیده رایه واقعا یک جای بسیار شکر است و واقعا باید موی را هر چقدر میتونی پروموت کنی هر چقدر میتونی موی را پیش مردم که است معرفی کنی و مشهور کنی و گورنمنت طرف از چیز متوجه شونه واقعا خودی آرمی طرف از چیز متوجه شونه که واقعا بلوچستان و کویته خصوصا دو مشکلات که است گرفتار میشه آینده و آو که است بسیار کم میشه لذا موی را اپریشیت منی آقای مظهر را برادر مظهر را ما از طرف خود خو بسیار شکری از ادا منم که اینها این کار را که است انجام دادن و در انجام میدن خدا کمک کنه و ما امیدوارم که دیگه برادرانم باید کس نه کمک کنه قوم باید کس نه کمک کنه گورنمنت کس نه کمک کنه و دیم خو البته در نظر از ما خوب جور میشه لیکن مو کی پوینتس که در منی زیر زمین آوره که است زیاد منه او بسیار مهم است او بسیار ضروریه که طرف از چیزی توجه داده شونه که گاز من کاریز بوده و با جایار که است مهم جایا بودن که اونجی آو که است مثلا ذخیره مشو زیر زمین خودی میک پای کو هم بسیار زیاد گنجایش ازی است که او اینجی ذخیره شده سالها سال و البته ما دوام کنی که بارش امسال بسیار زیاد شونه و برف خوب صحیح طریقه باید و بهتنی از برف و بارش و از اینا استفاده کنی و ذخیره کویته را که است آوش زیاد کنی لیکن شما تو وقتی نمینجی یک نفر ما 15 ماه زحمت میکشه و مهنت مونه لیکن از اون لبا مو که وقتی توغ منی نیتم ما توغ منم فیسبوک را وقتی توغ منی سوشال میدیا را توغ منی چقدر که است مردم و مردونیا که است آور زایه منه درو و واقعا خطرناک است و اسراف که است هم برای خود انسان ها ضرر داره که آو کم میشه و هم میتر برای از نگاه دین این که است گناه است و باید طرف از چیز ما شما توجه کنیم لیکن باز ساس از یک چیزای دیگه هم که میخوایم بگم او یکی شما تو که ما مردمی از را اگر یک نفر مظهر ولی انسان ما پیدا میشه و زحمت ها میکشه و کارها را که است دیم جور منه از 15 ما کلان سنگار که است بال منه پس پشت از چی است ای چری کار منه در نظر از ما خدا را که است مد نظر داره در نظر از ما اهل بیت نظر داره در نظر از ما قبر قیامت نظر داره یا مو اقدار انسانی را که است مد نظر داره لیکن در منیمزی معاشی از مو من حیث القوم که وقتی مظهر دروی کار را انجام میده برادری از مو دیگه مردم از مو چی کار داره اسراف ارسی را بر بیگر اسراف آور بیگر اسراف سیال دریا را که است بر بیگر فضول خرچی ها که است بر بیگر پیسې استرالیا را راو کدوشی بیگر و گیم و دیگه چیزها را که است انسان توغ منه بچای جوان ها که مبتلا هست وقت که ضایع منه ټیک ټوک که انسان توغ منه در کنار از اینکه وقت کاری مظهر انسان توغ منه واقعا انسان جای افسوس است دنبی کویته که درو آو ضایع میشه ما برای پراپرتی مافیا ولا درو میگم که شما که آو کم میشه ببخشی آو کم میشه و آو کم از این بعد خطرناک صورت حال اختیار نه خودی پراپرتی مافیا شما در کدام قیمت درو قیمتای خانه که است بال مبرین که درو یک غریب خانه خریده نمیتونه در کدام دلیل و سبب که است علت شما کرایه خانه که است بال مبرین نه فقط پراپرتی مافیا نه فقط پراپرتی دیلر که است بلکه خودی مردم شما یک خانه را اگر 20000 میدین گاده من یک سال بعد میگم ما 30000 است میگم گرانی فلان است خب اگر بریز تو گرانی است خب بریزو بیچارم گرانی است یک مزدور یک رکشا والا یک خرگاڑی والا یک ز پرچون دکان والا کی پیسہ مز استرالیا نمایا او چیکار کنه از زنی من لذا ایثار د کار در معنی دی مظهر ما میگم ایثار
دمنی مارشیزم و ایثار دکار در پراپرتی مافیا شما قبر قیامت خو باید مثلا شما ترس بخورین واقعا در یک جایی که آو خشک میشه در یک جایی که آو نیسته کدام قوم کدام ملت کدام سوسایتی افراد چی باید با یک جای درو قحطی مایا خوشسالی درو مایا خانه ها که است در کروڑا روپیا که است بیرسه در دیگه منطقه ها که است برتوخ کنی خانه ها و گران نیست در منطقه ازمو خانه ها که است گران در منی از خود خمو خانه ها درو گران سودا منی بجایی که مو من حیث القوم که پیروکاری اهل بیت علیهم السلام است ایثار قربانی را موزنا یاد بگیری مو مایی که است برای دیگه خو ظلم و ستم منی مو مایی برای دیگه خو که است ناجایز که است کارها منی فراد دوکه دهی که است لذا ما امیدوار هستم که از مظهر ولی برادران مو شما سبق بگیری و برای مو شما درس باشه که برادر عزیز مو که ایثار و قربانی را که در انداخته و میترم بعض از باکولار انسان میگرنه که رای دیم را جور مونن یک باکول دیگر چند ساله که استرار جور کدره برای خدمتی انسان ها را در مونه اگر منی مارشیزم و پراپرتی مافیا باید بوره فقط امینار توخ کنه واقعا ټینکر مافیا کې اور ګلار سودا مونه امینار فقط بوره توخ کنه که بایی توخ کوینی باکول درو چیکار نه آقای مظهر درو چیکار مونه ما که است درو که است چیکار نه درو خونی مردم را درو مخروم خونی غریبا را که است درو مخروم کم ذره انسان باید دقت که است کنه لذا ما کم ذره تیسیس خو که درو مطالب جمعوری منم مختلف کتاب ها را بررسی منی درباره دومستیک وایلنس اگینست وومن این پاکستان است سیستماتیک ریویو تاپیک از مست یک دیفنس را ما کردم الحمدلله در خوب نمبر پاس شدم دو دیفنس دیگه هم بنده که ما اونها را باید من یک سال کمپلیت کنم و با توخ کنی که در کویتا که است مو امده میتنی یا که است امده نمیتنی ساعت ما از خانم خواهم که است بسیار تشکر دامونم که خیال از مور میله اولاد هر سنبال مونه چای بریز مو میره دامو دیسکشن خو که است مطالب خو که جمعوری منی اورم جاری بلی دیسکشن هم که کده ساتیت منو هرم ما در صحیح طریقه بیتنم انجام بدم پروردگار عالم تمام از مور توفیق بده که مو هر کدام در فیلد خو هر کدام در جای خو ایثار و قربانی را مابین خو مو پیدا کنی و من حیث القوم کارهار که است پیش بوری مانند قوم یا غاقانی و مانند دیگه قوم ها خوجه و غیره که منیشی غریب مگر پیدا نموشه مانند از نمو دیست به دیست گرفته مسائل سوشال خو مسائل اساسی خو که است حل کنی امیدوارم که بعضی از برادران که مسئله پریشر گیس است سلومیتر که است چارجز که زیاد میلکه دنبال جزی کارها است مسائل این مسائل هم حل شونه ان شاء الله ما درباره زی هم گفتنی استم درباره مسئله یونیورسیتی که در قبرستان غریزه جور کرده درباره زوم که است گفتنی استم معلومات رو جمع کنم درباره کو انگلیش سنتر هم که است مطالب گفتنی استم درباره بند کتابخانه ها لایبرری که یک گروه از کمونیستا و کامریرا اونا احتجاج کردن در جای نرسیدن موم باید حساب خود در نظر از ما آواز بلند کنم که تاکي کتابخانه ها که است واشنا و جوان ها از گیم و از گیم زون و از لپتړه و لډو بازی و از دیم رفتو که بوره تاش بازی کنه نه باید طرفی از کتابخانه ها پروردگار عالم تمام شما را در حفظ و امان خو بیله. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.